دوستان و همراهان گرامی سلام. فکر نکنم با اسم چنگیز خان آشنایی نداشته باشید، اما آیا می دانستید که چنگیز خان در دوران طفلی برادر خود را صرف به خاطر غذا از بین برد؟ اگر نخیر پس این ویدیو برای شما است. به مدت 30 سال چنگیز خان و گروه مغولستانیش آسیا را زیر و رو کردند و بیش از 1/10 مردم روی زمین را سلاخی کردند و تقریبا 1/4 زمین را تسخیر کردند. او خشنترین حاکم در تمام تاریخ بشر بود. بیشتر مردم چنگیز خان را از طریق آمار می شناسند، اما جزئیات به همان اندازه گیج کننده است. برخی از داستانهای زندگی و نبردهای او کاملا باور نکردنی هستند و جزو وحشیانه ترین داستانهای هستند که تا به حال شنیده. بیایید اول بدانیم چنگیز خان کی بود. چنگیز خان یا تیموچین بین سالهای 1155 تا 1167 میلادی متولد شد. او بزرگترین فرزند یسوکای بهادر، رئیس مغول طایفه بورجیگین و خولیون، زنی از اولخونودها بود. یسوکای زمانی که تیموچین 8 ساله بود درگذشت و خانواده او توسط قبیله خود در دشت‌های مغولستان منزوی و به حال خود رها شدند. تیموچین به تدریج پیروان کوچک گرد خود جمع کرد. دوستان او جاموقا و طغرل، 2 تن دیگر از سران مغول، در ظهور چنگیز خان او را یاری کردند. به دلیل ماهیت نامنظم منابع این دوره از زندگی تیموچین شناخته شده نیست. او ممکن است مدت را به عنوان خدمتگزار حکومت جین گذرانده باشد. اتحاد با جاموقا و طغرل در اوایل قرن 13 به طور کامل شکست خورد، اما تیموچین توانست هر دو را شکست دهد و ادعای حاکمیت انحصاری قبایل مغول را داشته باشد. او در سال 1206 در قورلتای رسما عنوان چنگیز خان را پذیرفت. حال می خواهیم درباره 10 تا از کارهای ناگفتنی صحبت کنیم که چنگیز خان با دوست و دشمن کرد. 10. او مردم را به دلیل داشتن بیش از 90 سانتی متر سر برید. هنگامی که چنگیز خان 20 ساله بود، او ارتش را علیه قبیله رهبری کرد که پدرش را کشت و انتقام او را گرفت. ارتش تاتار در هم شکسته شد و چنگیز خان به روش فوق‌العاده غیر عادی دست به نابودی مردم زد. همه مردهای تاتار به صف شده بودند. او در میدان یک پایه و یک سنجاق به اندازه 90 سانتی متر نصب کرده بود تا اندازه بگیرد. هر کس بلندتر از این سنجاق ها بود باید سر بریده می شد. در واقع دستور چنگیز خان همه تاتارهای مذکر را به جز نوزادان سلاخی کرد. نمبر 9. استخوان‌های قربانیان او با کوه اشتباه گرفته شد. در سال 1211 چنگیز خان تمرکز خود را به چین امروزی معطوف کرد و به امپراتوری جین حمله کرد. این یک تصمیم بی‌پروا بود. امپراتوری جین 53 میلیون نفر را کنترل می‌کرد و مغول‌ها 1 میلیون نفر را در اختیار داشتند. با این حال چنگیز خان پیروز شد. در عرض 3 سال مغول‌ها به ژونگدو را یافتند. دیوارهای شهر 12 متر ارتفاع و 29 کیلومتر در اطراف شهر کشیده شده بودند. ورود غیر ممکن به نظر می رسید، بنابراین آنها تلاش نکردند. در عوض مغول‌ها ژونگدو را از گرسنگی بیرون کشیدند. در تابستان 1215 مردم آنجا چنان گرسنه بودند که آدمخواری در داخل دیوارهای آن بیداد می‌کرد. سرانجام تسلیم شدند و مغولان شهر را غارت کردند و سوزاندند. قتل عام مردم ژونگدو خیلی وحشتناک بود. ماه‌ها بعد یک شاهد عینی که از آنجا در حال عبور بود نوشت که استخوان‌ها کوههای سفید را تشکیل می‌داد و خاک هنوز از چربی انسان چرب بود. نمبر 8. یک کماندار دشمن به چنگیز خان شلیک کرد، بنابراین او کماندار را ژنرال کرد. در زمان جنگ با طایفه تایچیکوت مغولی، اسب چنگیز خان مورد اصابت قرار گرفت. یک تیر به ستون فقرات حیوان رفت و اسب زیر پاهای فرمانده جنگ افتاد و تقریبا در این راه او را به قتل رساند. ارتش او پیشروی کرد و در نبرد پیروز شد و چنگیز خان برای انتقام بیرون رفت. او خواست تا بداند چه کسی تیر را شلیک کرده است. او انتظار نداشت کسی اعتراف کند، بنابراین احتمالاً به دنبال بهانه برای نسل کشی دیگر بود. اما از بین جبهه یک تیرانداز جلو آمد و به این کار اعتراف کرد و به چنگیز خان گفت که اگر می خواهد او را بکشد. چنگیز خان تحت تاثیر قرار گرفت، بنابراین تیرانداز را فرمانده ارتش خود کرد. تیرانداز بعداً به یک ژنرال و یکی از مورد اعتمادترین دوستان چنگیز خان تبدیل شد. همه اینها به عنوان پاداشی بود صرف برای اینکه او تیرانداز کم مانده بود چنگیز خان را بکشد. نمبر 7. او متحدانش را وادار به ازدواج با دخترانش کرد و سپس آنها را کشت. یکی از بزرگترین راه‌هایی که چنگیز خان قدرت را به دست گرفت ازدواج دخترانش با پادشاهان کشورهای متحدش بود.
با این حال زمانی که چنگیزخان پشت آن بود حتی ازدواج نیز حکم اعدام بود. برای امتیاز ازدواج با یکی از دختران چنگیزخان پادشاهان موظف بودند که هر زن دیگر را که داشتند بیرون کنند. این به این دلیل نبود که او به تک همسری اختصاص داشت، برای این بود که مطمئن شود که دخترانش تنها افراد هستند که در صف تاج و تخت هستند. پادشاهان سپس به خط مقدم ارتش مغولستان فرستاده می شدند. تقریبا همه در جنگ جان باختند و دختران او پادشاهی آنها را به دست گرفتند. در زمان مرگ چنگیزخان دخترانش بر منطقه از دریای زرد چین تا دریای خضر ایران حکومت می کردند. نمبر 6. او برای انتقام از یک نفر 1.7 میلیون نفر را نابود کرد. این ازدواج ممکن است اتحادهای استراتژیک باشد، اما این بدان معنا نیست که هیچ عشق در کار نبوده است. یکی از دختران چنگیزخان عاشق شوهرش مرد به نام توقوچار بود. چنگیزخان نیز او را به عنوان داماد مورد علاقه‌اش دوست داشت. وقتی توقوچار توسط تیرانداز نیشاپور کشته شد، همسرش خواستار قصاص شد. سپاهیان چنگیزخان به نیشاپور حمله کردند و همه افراد آنجا را سلاخی کردند. بر اساس برخی برآوردها 1,748,000 نفر کشته شدند. مورخان دیگر این عدد را رد می‌کنند، اما شکی نیست که ارتش او هر کسی را که پیدا می‌کرد می‌کشت. زنان، کودکان، نوزادان و حتی سگ‌ها و گربه‌ها ردیابی و قتل شدند. سپس آنها را سر بریدند و نظر به درخواست از سوی دختر چنگیزخان برای اطمینان از اینکه کسی با یک جراحت ساده نجات پیدا نکند، جمجمه‌هایشان را در اهرام انباشته کردند. نمبر 5. مغولان بر سر اشراف روسیه جشن پیروزی گرفتند. در سال 1223 ارتش مغولستان در حال عبور از روسیه بود و به تازگی در نبرد رودخانه کالکا پیروز شده بود. ارتش روسیه تسلیم شده بود، شهرهای آنها تصرف شده بود و مغول‌ها تصمیم گرفتند جشن بگیرند. ژنرال‌ها و اشراف ارتش روسیه مجبور شدند روی زمین دراز بکشند. سپس دروازه چوبی سنگین بر بالای آنها انداختند و صندلی‌ها و میزها را بالای دروازه چیدند و لشکر به ضیافت نشستند. آنها جشن پیروزی خود را بر روی اجساد هنوز زنده دشمنان خود برگزار کردند. در حالی که شاهزادگان روسی زیر پاهایشان می شدند، آنها فقط می خوردند و می نوشیدند. نمبر 4. او رودخانه را از محل تولد دشمن منحرف کرد تا آن را از روی نقشه پاک کند. هنگامی که چنگیزخان پادشاهی مسلمان خوارزمیه را یافت، کار غیر عادی انجام داد. او مسیر صلح‌آمیز را در پیش گرفت. گروهی از دیپلمات‌ها با امید ایجاد مسیر تجاری و روابط دیپلماتیک به شهر اعزام شدند، اما فرماندار خوارزمیه با آنها اعتماد نداشت. او فکر میکرد که دیپلمات‌ها بخشی از یک توطئه مغولستان هستند و آنها را اعدام کردند. گروه بعدی را هم که فرستادند کشت. چنگیزخان عصبانی شد. او سعی کرده بود خوب باشد، اما در بدل دیپلمات‌های مرده برایش باقی مانده بود. او ارتش متشکل از 200,000 سرباز ایجاد کرد و با خوارزمیه حمله کرد و شهر را کاملا ویران کرد. حتی پس از پیروزی خان 2 لشکر فرستاد تا هر قلعه، شهر و مزرعه را که پیدا کرده بودند به آتش بکشند تا اطمینان حاصل شود که هیچ نشانه از خوارزمیه باقی نمیماند. طبق یک داستان او حتی یک رودخانه را منحرف کرد تا زادگاه امپراتور عبور کند، فقط برای اینکه مطمئن شود دیگر هرگز روی نقشه ظاهر نمی شود. نمبر 3. او برادرش را به دلیل تقسیم نکردن غذای خود کشت. چنگیزخان پسر یک رئیس قدرتمند به دنیا آمد، اما با مسموم کردن پدرش توسط یک قبیله دشمن وضعیت او تغییر کرد. پسر جوان و خانواده‌اش از خانهشان بیرون رانده شدند و مجبور شدند برای یافتن غذا بیشتر از گیاهان و لاشه‌های دور ریخته شده که در جاده‌ها پیدا می‌کردند می‌خوردند. چنگیزخان زمانی که 14 ساله بود ماهی پیدا کرد و آن را به خانواده‌اش آورد، اما زمانی که برادرش ماهی را دید او را از دست خان را بود و از شریک کردن لقمه با دیگران امتناع کرد. چنگیزخان خشمگین برادرش را تا زمانی که تنها شد تعقیب کرد و او را با کمان و تیر به قتل رساند. اگرچه چنگیزخان از اولین قتل خود به طور کامل خلاص نشد، تاریخ گزارش می دهد که مادرش او را سرزنش کرده است و گفته است که ما در این خانواده خواهر و برادرمان را نمی کشیم. نمبر 2. او تقریبا یک پادشاهی را به دلیل عدم اعزام نیرو از تاریخ پاک کرد. هنگامی که چنگیزخان به خوارزمیه حمله کرد، از پادشاهی فتح شده شیشیا خواست
که برای او نیرو بفرستد. آنها نپذیرفتند. شیشیا سعی کرد در برابر ستمگر خود موضع جسورانه بگیرد، اما آنها به سرعت پشیمان شدند. ارتش مغولستان از طریق شیشیا هجوم آورد و هر چیزی را که پیشرو دیدند ویران کردند. آنها به طور سیستماتیک همه اعضای جمعیت را نابود کردند. در پایان شیشیا از تاریخ پاک شد. آنها داستانهای خود را یادداشت نکرده بودند، بنابراین تنها سوابق وجود آنها از کشورهای همسایه بود. زبان آنها بیش از 700 سال بازیابی نشد. تا اواسط قرن 20 طول کشید تا باستانشناسان سنگهایی را که روی آنها نوشته شده بود بیرون بیاورند. در این بین هر حرفی که زده بودند فراموش شد. چنگیزخان در جریان نبرد جان باخت و احتمال زیاد به دلیل پرتاب شدن از اسبش. با این حال ارتش مغولستان کار او را انجام داد. آنها هر فرد را که می‌یافتند سلاخی می‌کردند، حتی پس از مرگ رهبر و تسلیم شدن دشمنشان. نمبر 1. همه کسانی که در دفن او نقش داشتند کشته شدند. وقتی چنگیزخان درگذشت، او می‌خواست جای دفن شود که هیچ کس نتواند جسد او را پیدا کند. به احترام خواسته های او، جسد او کیلومترها به بیابان توسط گروهی از بردگان که توسط سربازان اسکورت می‌شدند حمل شد. بردگان چنگیزخان را در مکان دفن کردند که هیچ کس هرگز آن را پیدا نکرد. برای اطمینان از این که بردگان هرگز راز را فاش نخواهند کرد، جنگجویان آنها را قتل عام کردند و به گور انداختند. سپس سربازان بر اسب‌های خود سوار شدند و در بالای قبر او درخت کاشتند تا آن نقطه را پنهان کنند. وقتی سربازانی که او را دفن کرده بود به اردوگاه برگشتند، آنها را نیز به سرعت قتل عام کردند تا مطمئن شوند که هرگز راز افشا نشود. و به این ترتیب چنگیزخان در قتل عام‌ها و کشتارهایی که زندگی او را فرا گرفت در آرامگاهی که هنوز پیدا نشده است درگذشت. با سپاس فراوان از این که تا این دم با ما همراه بودید. اگر ویدیو مورد پسندتان قرار گرفته، ویدیو را لایک نموده نظریات خود را شریک سازید و چینل ما را سابسکرایب کنید.